تمام دنیا رو هم بهت بدن، اگر وارد خودشناسی نشی پشیزی ارزش نداره، هیچ ارزشی نداره. هرچی بیشتر به خودت نزدیکتر میشی دنیا برات پوچتر میشه. اما پوچ از معنی دپرس شدن و اینا نه، پوچ به معنی این که دیگه برات کششی نداره به اون صورت. مثلا میای اینجا میشینی همه میگن واو چقدر خوشگله، قشنگه خوشگله، ولی من خوشگل ترم، من از تمام اینا زیباترم، تو از تمام اینا زیباتر. دیگه زیباییت وابسته به این درخت و آب و اینا نیست.